صبح 26مین روز از خرداد همه شما بینندگان و شنوندگان پادکست صبح خیر. من و تو بخیر. من علی حمیدانی هستم. امروز دوشنبه 16 ماه میلادی ژوئن هست، 26 خرداد ماه. خبرها رو آغاز میکنیم در این بامداد. شب بسیار پرخبری هم برای ایران بوده و هم برای اسرائیل. حملات متقابل اسرائیل و جمهوری اسلامی در طول شب هم ادامه داشت. جمهوری اسلامی میگوید موج تازه از موشک‌هایش به اهدافی در تل‌آویو اصابت کرده. شبکه تلویزیونی کان اسرائیل گزارش کرده در پی حملات اخیر جمهوری اسلامی چندین نفر در شهر بندری حیفا واقع در 90 کیلومتری تل‌آویو زخمی شدند. به این خبرها خواهیم پرداخت، اما نخست از ایران آغاز می‌کنیم. بامداد امروز ارتش اسرائیل با صدور بیانیه‌ای به تمام ایرانی‌ها نسبت به حضور در مراکز تولید تسلیحات و تأسیسات هسته‌ای و پایگاه‌های نظامی هشدار داد. ارتش اسرائیل در این پیام به شهروندان گفته تمامی افرادی که همکنون یا در آینده نزدیک در داخل یا حوالی کارخانجات تولید تسلیحات نظامی و نهادهای پشتیبانی آن حضور دارند، فوراً این مناطق را ترک کنند و تا اطلاع ثانوی باز نگردند. در نخستین ساعات بامداد امروز از قم و زنجان گزارش رسید که در برخی نقاط این شهرها صدای انفجارهای مهیب شنیده شده. از حوالی از حوالی پل فردیس در کرج هم گزارش شد پهپادهای اسرائیلی به نقاطی نامشخص حمله کردند. در تصاویری که تا صبح امروز از خروجی‌های تهران مخابره شده، صف‌های طولانی اتومبیل‌ها دیده می‌شود که از تهران خارج می‌شوند. مقدار بسیار زیادی تصویر دریافت کردیم. میتونیم تصویری رو تماشا بکنیم از خروج اتومبیل‌ها، صف‌های طولانی از تهران. بله، بر اساس گزارش‌هایی که مخابره شده، نیروهای لباس شخصی و همینطور گشت‌های سپاه پاسداران کامیون‌ها و اتومبیل‌ها را بازرسی می‌کردند. ویدیویی هم در همین زمینه به دست ما رسیده. شب گذشته سپاه پاسداران تایید کرد که رئیس سازمان اطلاعات سپاه و معاونش در جریان حملات اسرائیل کشته شدند. روز گذشته همینطور خبر آمد به ساختمان وزارت اطلاعات، مقر فرماندهی انتظامی تهران بزرگ، ساختمان وزارت دفاع و وزارت نفت هم حمله شده. با این همه شب گذشته محسن رضایی دبیر مجمع تشخیص مصلحت نظام با حضور در شبکه تلویزیون حکومت در حالی که لباس پاسداری به تن داشت گفت جمهوری اسلامی هنوز توانایی‌هایش را رو نکرده چون افکار عمومی حاضر نیست. ببینید ما هنوز داریم با خویشتن‌داری برخورد میکنه، یعنی هنوز ما از همه توانایی‌هامون استفاده نمی‌کنیم. چرا استفاده نمی‌کنیم؟ دلیلش این است که ما افکار عمومی دنیا و افکار عمومی خودمون رو بایستی با خودمون همراه داشته باشیم. افکار عمومی که الان داره مطالبه میکنه، یک انتقام ملی. آره مطالبه میکنه، ولی ما میتونیم دست به کارهای بزرگی بزنیم که ممکنه اوضاع کل منطقه به هم بریزه و اون موقع و ما ممکنه به این نقطه برسیم. یعنی ما ممکنه به این نقطه برسیم که ناچار باشیم وارد مراحل دیگه باشیم. کما اینکه از وعده صادق 3 که شروع کردیم، الان میبینید روز به روز ما داریم از تسلیحات مدرن‌تر و با سر جنگی قوی‌تری استفاده میکنیم. ما نمیتونیم شاهد باشیم که آمریکا و کشورهای دیگری مهمات رسانی به اسرائیل میکنن، هواپیماهاشون میاد تو آسمان با موشک‌های ما برخورد میکنن، هواپیماهای انگلیسی، هواپیماهای فرانسوی، هواپیماهای آمریکایی. بنابراین ممکنه ابعاد جنگ جدی‌تر بشه و ما خودمون رو برای اون آماده میکنیم، ولی کن همیشه ما تلاش میکنیم که آغازگر ما نباشیم ولی پایان دهنده ما خواهیم بود. یعنی پیش بینی میشه اگر که این حمایت ها همچنان ادامه داشته باشه، پای کسانی که دارن از اون حمایت میکنن هم درگیر بشن در این من پیش بینیم این است که ممکنه درگیر بشه و بعد در اون صورت به نظر شما
ما دست بالاتر رو خواهیم داشت. بله، ما یه تاکتیکایی رو ناشناخته‌ای داریم. انشالله به امید خدا به فضل پروردگار متعال از همون رمز ناشناختگی استفاده خواهیم کرد. آنچه که تماشا می‌کنید پادکست بامدادی صبح بخیر من و تو هست که در ساعت 6:30 بامداد به وقت لندن، 9 صبح به وقت تهران به صورت زنده از طریق یوتیوب پخش می شود و از ساعت 11 بامداد از طریق فرستنده های تلویزیونی ما به سوی ایران بازپخش. در خبری دیگر محسن رضایی همینطور گفته که نگران نباشید پهلوی باز نخواهد گشت. روز گذشته مقامات انتظامی از مردم خواستند که اگر خانه‌هایشان را نه به افراد که به شرکت‌ها اجاره دادند این ارگان را خبر کنند. به دنبال آنچه عملیات شگفت‌آور اطلاعاتی اسرائیل در وارد کردن تجهیزات نظامی به داخل خاک ایران، مونتاژ پهپاد و تجهیزات جنگی و استفاده از آنها در داخل خاک ایران خوانده شده، پرسش‌ها درباره ظرفیت واقعی اطلاعاتی حکومت اسلامی بالا گرفته. دیشب همینطور از چند نقطه از چند شهر ایران گزارش شد که با تاریکی هوا مردم با حضور در پشت بام‌ها علیه جمهوری اسلامی شعار دادند. اگر که ویدیو حاضر باشه تماشا می‌کنیم شعار مردم رو که دیشب در چند نقطه ایران شعار مرگ بر خامنه‌ای و مرگ بر جمهوری اسلامی سر دادند. شاید این ویدیو حاضر نیست، اجازه بدید که خبرها رو پی بگیریم. شب گذشته بنیامین نتانیاهو هم با شبکه خبری فاکس نیوز گفتگو کرده و گفته که جمهوری اسلامی غافلگیر شده. او گفته که ایران، آسمان ایران مانند بزرگراهی آزاد در اختیار اسرائیل است. I think they were completely surprised. And you know, surprise is a great element of success. Remember the Pagers? Remember Nasrallah? That's part of breaking up the Iranian axis. And we achieved that with surprise. And I think we achieved a great surprise the other day when we started. You know, we could wait and wait and wait. They'd string along the negotiations. We gave them a chance. I gave them a chance. But it was clear they were not serious about it. It became clear, I think, to the United States as well, because the president was very clear. He said, you can't have nuclear weapons. And in order not to have nuclear weapons, you can't enrich uranium. And they basically strung everybody along, and it was clear to us it was going nowhere. I could wait and wait and wait until they officially declared that the talks were off, or they, you know, and we'd officially declare that we're going to attack them. That's not how I conduct wars, and it's not how Israel conducts wars. So we're, you know, we're geared to do whatever is necessary to achieve our dual aim, to remove two existential threats, the nuclear threat and the ballistic missile threat. And we're doing that as we speak now in Tehran, but we're not bombing the population. We're telling the population, leave. So when we hit the targets embedded in civilian areas, you won't be hurt. And there's now mass migration from Tehran right now. That's what's happening. So because we're giving them forewarning. Mr. Prime Minister, what proportion of Iranian air defenses do you think you've taken out? Back in October, the air defenses were really decimated. Now you say you have kind of control of the skies as you're picking these targets, yet these missiles and drones are still coming your way as they attack, as you point out, civilian areas inside Israel. Well, you're right. First of all, we're doing a lot to prevent a lot of them from coming in, but it's not hermetic. You're quite right. But when I say we have control of the skies, you correctly said that they had a very dense anti-aircraft batteries between the western border of Iran and Tehran, and basically our incredible, just there's no other word to describe it, our incredible intel guys and the Mossad, they did wonderful work to peel off the layers of protection that they had, and our pilots took them out. And so we have a free highway to Tehran, and we can now pick off the targets that we need in Tehran and other places without having our planes shot down. And so far, none of them have been shot down. And I hope that continues. But we are absolutely resolute to remove this threat. در جریان همین
گفتگو با فاکس نیوز بود که آقای نتانیاهو خبر داد که رئیس سازمان اطلاعات سپاه و معاونش رو در یکی از ساختمان‌های ناشناس این سازمان مورد حمله قرار دادن. اما به خبر فوری که همین لحظه به دست ما رسیده توجه بفرمایید. مسئول تیم پزشکی علی شمخانی در گفتگو با خبرنگار نورنیوز گفته با تلاش مستمر انجام شده از سوی کادر درمان بخش مهمی از صدمات ایجاد شده برای آقای شمخانی تحت کنترل درآمده و از روز گذشته وضعیت ایشان نسبتاً پایدار شده. به دنبال موج نخست حملات هوایی اسرائیل به مواضع در خاک ایران در شب نخست گزارش شد که علی شمخانی هم کشته شده. حکومت اما هیچ وقت این گزارش رو تایید یا تکذیب نکرد تا اینکه سرانجام امروز صبح به ناگهان مسئول تیم پزشکی علی شمخانی گفته وضعیت او صدمات ایجاد شده برای آقای شمخانی تحت کنترل درآمده و از روز گذشته وضعیت ایشان نسبتاً پایدار است. حتما متوجه میشید که کلمات به دقت انتخاب شدن، هیچ گونه توصیفی از وضعیت علی شمخانی نیست. من میخواستم از همه شما گزارشگران من و تو در جای جای ایران سپاسگزاری بکنم. میتونید که هر زمان هر آنچه که میبینید، حستون رو، خبرهایی رو که دارید رو از طریق گزارشگر برای ما بفرستید. برای این کار به شماره 2044 75 90 899 999 از طریق واتساپ و تلگرام گزارش بفرستید. این رسانه تنها رسانه‌ای هست که با در کنار هم قرار دادن خبرهایی که شما از داخل ایران میفرستید به صورت ویدیویی، راستی آزمایی اونها و تماس‌های تلفنی مکرر شما که روزانه هزاران تماس تلفنی به تلویزیون من و تو میاد، در کنار خبرگزاری‌های بین‌المللی و واکاوی و راستی آزمایی خبرگزاری‌های حکومتی کوشش میکنه تا شما رو در جریان آخرین خبرهای ایران قرار بده. همونطور که من به شما گفتم شب گذشته از در برخی شهرهای مختلف ایران در ساعت 9 شب گزارش آمد که مردم شعار مرگ بر جمهوری اسلامی و مرگ بر خامنه‌ای رو سر دادن. این ویدیوها رو میتونید از طریق اینستاگرام من و تو تماشا بفرمایید. مردم همونطور که به شما گفتم شب گذشته شعار مرگ بر خامنه‌ای و مرگ بر جمهوری اسلامی از روی پشت بام‌ها سر میدادن. از کرج گزارش شد که مردم شعار میدادن این آخرین نبرد پهلوی برمیگرده. میتونید نگاه بکنید تصاویرش رو از طریق اینستاگرام من و تو. رئیس کمیسیون اروپا گفته که او با بنیامین نتانیاهو نخست وزیر اسرائیل گفتگو کرده و گفته که در نهایت دیپلماسی بهترین راه برای برخورد با جمهوری اسلامی است. اما رئیس کمیسیون اروپا سخنی در خصوص درخواست برای آتشبس فوری میان ایران و اسرائیل نکرده. رئیس کمیسیون اروپا گفته که در تماس تلفنی با آقای نتانیاهو توافق کرده که ایران نباید تحت هیچ شرایطی به سلاح هسته‌ای دست پیدا بکند. رئیس کمیسیون اروپا پیشتر از اقدامات اسرائیل در غزه انتقاد کرده بود، اما گفته که عدم همکاری جمهوری اسلامی با نهاد نظارتی هسته‌ای سازمان ملل به این معناست که اسرائیل حق دارد از خود دفاع کند. او افزوده جمهوری اسلامی منبع اصلی بی‌ثباتی در منطقه است. رئیس کمیسیون اروپا در حال حاضر در کانادا و در حال شرکت در نشست گروه 7 است، جایی که به گفته او درگیری میان جمهوری اسلامی و اسرائیل در کنار تجاوز روسیه به اوکراین مورد بحث قرار گرفته. او گفته همان نوع پهپادها و موشک‌های بالستیکی که توسط جمهوری اسلامی طراحی و ساخته شده و به طور کور به شهرهای اوکراین و اسرائیل اصابت می‌کنند، بنابراین این تهدیدها باید به طور مشترک مورد بررسی قرار بگیرند. پیش از پرداختن به خبرهای مرتبط با حمله موشکی بامداد امروز به اسرائیل، اجازه بدید نگاهی بندازیم به روزنامه‌ها در ایران. روزنامه حکومتی کیهان حرف علیرضا تنگسیری فرمانده نیروی هوایی رو نیروی دریایی رو تکرار کرده. گفته ایران اسرائیل را شخم زد، نوبت فشردن گلوگاه اقتصادی دشمن است. منظور بستن تنگه هرمز است. اما اگر به سایر روزنامه‌های ایران اجازه بدید که ببینم آیا کیهان چیز دیگه‌ای داره. خیر، بریم سراغ روزنامه‌های دیگر ایران. بله، همونطور که می‌بینید روزنامه حکومتی آرمان ملی نزدیک به اصلاح طلبان شلیک موشک‌های بالستیک جمهوری اسلامی به مناطق غیر نظامی در اسرائیل رو اقتدار ایرانی
تیتر کرده روزنامه حکومتی مردم سالاری نزدیک به اصلاح طلبان گفته تکاپوی غرب برای آتش بس، خبرهایی نیامده که غرب واقعا داره تکاپو میکنه برای آتش بسی در ایران. و روزنامه مردم سالاری همطور که بله به شما گفتم تیترش این هستش. روزنامه‌های دیگر رو اگر من بخوام نگاه بکنم برای شما، اخبار صنعت گفته تحول در معیشت مردم در واقع یکی از مسائل مهم هستش و همینطور جهش قیمت جهانی نفت رو این روزنامه هشدار داده و تکرار کرده تبلیغات حکومت رو مبتنی بر بستن تنگه هرمز. روزنامه‌های محلی، روزنامه‌هایی که استانی منتشر میشن مثل آذربایجان، این وعده حکومت رو تکرار کرده که کالاهای اساسی به میزان مورد نیاز در کشور وجود داره، اما ما اطلاع داریم که مردم از ترس قحطی در برابر مثلا نانوایی ها گزارش شده بود صف‌های طولانی داشتن در روز نخست، کیلومترها صف بنزین از نقاط مختلف ایران گزارش شده. روزنامه اسکناس که روزنامه اقتصادی هستش تیتر زده صبح‌های غم‌انگیز در انتظار صهیونیست‌ها، اشاره‌ای به حملات بامدادی جمهوری اسلامی داره، حملات موشکیش به نقاط مختلف اسرائیل. وزیر خارجه حکومت اسلامی که لحظاتی قبل عباس عراقچی از جمله گفتگو کرده بود در مورد حملات موشکی به اسرائیل، تیتر کرده حرف عباس عراقچی را ایران به دفاع مشروع خود با قوت ادامه می‌دهد. ما می‌دونیم که جمهوری اسلامی متهم شده به حمله به نقاط غیر نظامی در اسرائیل به خاطر اینکه گفته می شود موشک‌های جمهوری اسلامی ظاهراً آنقدر یا دقیق نیستند یا این سیاست جمهوری اسلامی است برای هدف قرار دادن غیر نظامی ها. ما می‌دونیم که جمهوری اسلامی به همه شهروندان اسرائیل صهیونیست میگه و حکومت اون رو رژیم صهیونیستی میخونه. ادامه اگر بدیم چند روزنامه دیگر رو هم من نگاه بکنم پایین‌تر، روزنامه جوان رو من می‌بینم که تیتر روزنامه جوان متعلق هست به سپاه پاسداران. فرماندهان جدید نظامی تیتر کرده اعلام کردن ایران آمادگی دارد تا ماه‌ها بدون وقفه و هر شب و روز اسرائیل رو با موشک‌های بالستیک و هایپرسونیک موشک باران بکنه. ما می‌دونیم دیروز آقای نتانیاهو در گفتگویی که همون با فاکس نیوز داشت از جمله گفت که بسیاری از پرتابگرهای موشک که به سوی اسرائیل نشانه رفته بودند را اسرائیل مورد هدف قرار داده و از بین برده. همینطور کارخانه‌های ساخت موشک و زاغه‌های مهمات ما می‌دونیم که مورد هدف حملات اسرائیل قرار گرفتن. صبح امروز رو هم من برای شما بگم اشاره‌ای کرده به برافراشته شدن پرچم سیاه بر گنبد حرم امام هشتم شیعیان و همینطور پرچم قرمز در جمکران که نشانه‌ای هست از جنگ. و بله روزنامه‌های دیگر هم هستند. یک نکته حیرت آور در پوشش خبرهای مرتبط با آنچه که اتفاق می‌افتد این هست که صدا و سیمای حکومت اسلامی در گزارش‌هایی که منتشر میکنه از طریق رادیو تلویزیونش بیشتر تمرکزش بر گزارش‌هایی هست که از آنچه که تخریب‌هایی که در نتیجه حملات موشکی جمهوری اسلامی به اسرائیل آمده خبر منتشر میکنه. شب گذشته در حالی که تهران در نقاط مختلف مورد حمله قرار گرفته بود، تلویزیون حکومت، شبکه‌های تلویزیون حکومت از جمله به پخش سریال و پخش مسابقات فوتبال ادامه میدادند و شبکه خبر تلویزیون به صورت زنده تل‌آویو رو نشون میداد در حالی که مردم نمیدونستند باید چه بکنند و آیا باید از خانه‌ها بیرون برن یا نه. این خبر رو هم اضافه بکنم که لحظاتی قبل مرکز رسانه‌ای قوه قضاییه جمهوری اسلامی گفته که یک فرد به اتهام همکاری اطلاعاتی و جاسوسی به نفع اسرائیل اعدام شده. میزان نوشته که اسماعیل فکری فرزند خدا نظر در آذر 1402 در حالی که همچنان با سرویس جاسوسی اسرائیل ارتباط داشته در یک عملیات پیچیده فنی و اطلاعاتی دستگیر شده. ممکن هست این خبرها تبلیغاتی باشه، ما به هیچ عنوان امکان راستی آزمایی هیچ کدوم از این خبرهایی که از خبرگزاری‌های حکومتی به ویژه ادعا میشه که دستگیر کردن افراد رو نداریم. ما میدونیم که سپاه پاسداران و وزارت اطلاعات هر دو در بیانیه‌هایی که منتشر کردن از جمله گفتند که به مردم هشدار دادند که از پخش تصاویر حملات
از طریق شبکه‌های اجتماعی خودداری بکنند. اما اگر به اسرائیل برویم، همونطور که به شما گفتم بامداد امروز سپاه پاسداران حملات موشکی رو، موج تازه از حملات موشکی رو به سوی اسرائیل روانه کرده. خبرگزاری فارس وابسته به سپاه پاسداران با انتشار چند ویدیو از ایران نشان داده، از شیراز نشان داده که این موشک‌ها از جایی در استان فارس شلیک شدن. شبکه الجزیره همینطور این تصاویر رو به صورت زنده دیشب پخش می‌کرده و گفته که در حیفا ظاهراً در یک پالایشگاه این موشک‌ها، یکی از این موشک‌ها دست کم اصابت کرده و باعث آتش سوزی شده. گزارش‌ها حاکی است که بعد از دور تازه حملات در تل‌آویو صدای آژیر شنیده شده و بعد صدای انفجار آمده و حدود 3 ساعت پیش ارتش اسرائیل پس از صدور هشدار در پی حمله موشکی ایران گفته که به شهروندان گفته که میتونن از پناهگاه خارج بشن و این حملات به پایان رسیده. اورژانس اسرائیل در همون ساعتهای نخستین اعلام کرد که 12 نفر بر اثر این حملات مجروح شدن. حملاتی که در تل‌آویو در حوالی تل‌آویو گزارش شده و همینطور در بندر حیفا. سپاه پاسداران در بیانیه‌ای در خصوص موج جدید حملات به اسرائیل گفته در این عملیات با بکارگیری روش‌های نوین و با بهره‌گیری از قابلیت‌های اطلاعاتی و تجهیزاتی سامانه‌های دفاعی چند لایه دشمن رو تونستن دچار اختلال بکنند. عین بیانیه سپاه رو دارم من برای شما میخونم. بیانیه سپاه گفته که سامانه‌های پدافندی اسرائیل همدیگر را هدف قرار میدادند. این شبیه گزارشی هست که شب گذشته برعکسش منتشر شد. تصاویری که ما از ایران داشتیم نشان میداد که مثلا در تهران پدافند هوایی که در نارمک به کار گرفته شده بود در نقطه دیگری از شهر تهران موشکش فرود آمده بود. به نظر میرسه که جمهوری اسلامی به هر حال خبرها رو ممکن هست که وارونه نشون بده. تصویری که دارید نگاه میکنید تصویری هست که ارتش اسرائیل منتشر کرده. همونطور که میبینید ارتش اسرائیل یک تصویر هوایی رو منتشر کرده که به نقاطی در داخل ایران از جمله به پرتابگرهای موشک جمهوری اسلامی حمله کرده. تصاویر هوایی رو میبینید که از طریق جنگنده‌های اسرائیلی ضبط شده. همونطور که بنیامین نتانیاهو گفت جنگنده‌های اسرائیلی به صورت مستقیم و آزادانه، آنطور که نخست وزیر اسرائیل گفت، به این تکرار میکنن بزرگراه آزاد دارن از تل آویو به ایران و هر جای ایران که بخوان پرواز میکنن. ما روز گذشته گزارش‌هایی داشتیم که جنگنده‌های اسرائیلی آزادانه توانستند تا دورترین نقطه ایران از تل آویو یعنی مشهد پرواز بکنند و نقاط مختلفی رو در مشهد مورد هدف قرار بدن، از جمله در منطقه شمس‌آباد در نزدیکی فرودگاه مشهد حملاتی صورت گرفت. دیروز بولوار نماز در مشهد هم ما شنیدیم که مورد حمله قرار گرفته. تصاویری که مشاهده می‌کنید تصاویری هست که منتشر شده که در حال تماشای آن هستید. همونطور که می‌بینید این کامیونت رو دارید تماشا می‌کنید که چطور عملیاتی را انجام داده در نقاط مختلف منطقه. اما اجازه بدید که خبرها رو بار دیگر برای شما مرور بکنم و آخرین خبرها رو هم خدمت شما بگم. حملات موشکی که جمهوری اسلامی داشته، همین حالا خبر آمده که بله، همونطور که اجازه بدید من میخوام مطمئن باشم که تعداد کشته ها رو درست بگم. لحظاتی قبل ارتش اسرائیل با انتشار ویدیویی در شبکه اجتماعی اکس، ویدیویی که تماشا کردید، گفته که هدف قرار داده چند تجهیزات پرتاب موشک رو در جمهوری اسلامی. همزمان وزیر دفاع اسرائیل لحظات قبل گفته که در شبکه اکسش، بله، تصاویری که مشاهده میکنید تصاویری هست که لحظاتی قبل منتشر شده از حمله هوایی اسرائیل، جنگنده های اسرائیلی که در آسمان ایران آزادانه پرواز میکنن و یک پرتابگر موشک جمهوری اسلامی را هدف حمله قرار دادن. همینطور که نگاه میکنید یک کامیون در حال حرکت بود به سمت یک مقر که مشخص نیست این مقر کجا هست و جنگنده های اسرائیل تونستن این کامیون یا باربر رو مورد حمله قرار بدن. همینطور تصویر دیگری که دارید نگاه میکنید نشان میدهد که چطور نقاط مختلف در ایران مورد حملات اسرائیل قرار گرفته. این نقشه‌ای که تماشا میکنید رو ارتش اسرائیل منتشر کرده و نشان میدهد که چطور کدام نقاط در تهران مورد حملات جنگنده های اسرائیلی و ریز پرنده های این کشور قرار گرفتن. نقشه‌ای رو که مشاهده کردید ارتش اسرائیل منتشر کرده. وزیر دفاع اسرائیل در شبکه
شبکه اجتماعی اکس لحظاتی قبل نوشته دیکتاتور لافزن جمهوری اسلامی به قاتلی بزدل تبدیل شده که به صورت عمدی به مناطق غیر نظامی اسرائیل شلیک می‌کند تا ارتش اسرائیل را از ادامه حملاتی که توانمندی‌هایش را فرو پاشانده باز دارد. او تهدید کرده که ساکنان تهران متاسفانه به زودی بهای این بزدلی دیکتاتور لافزن تهران را پس خواهند داد. کانال 12 اسرائیل لحظاتی قبل گفته که حکومت اسلامی در جریان حملات بامداد امروز به اسرائیل 370 موشک و 100 پهپاد به سوی اسرائیل شلیک کردند. گزارش شده که تا این لحظه پخش این برنامه 4 نفر در اسرائیل کشته شدند و 80 نفر زخمی. تا لحظه پخش این برنامه 4 نفر در اسرائیل کشته شدند و حدود 80 نفر زخمی. بله، گزارش‌های متعدد همینطور داره گزارش‌های تازه میاد از نقاط مختلف ایران. ظاهراً همونطور که به شما گفتم ارتش اسرائیل دقایقی پیش از آغاز این برنامه حوالی ساعت 8:45 بامداد به وقت تهران بیانیه‌ای منتشر کرده. در این بیانیه از مردم در ایران خواسته شده که از مناطق نظامی و یا تسلیحاتی جمهوری اسلامی فاصله بگیرن. لحظاتی قبل و به دنبال حملات موشکی جمهوری اسلامی وزیر دفاع اسرائیل گفته که شهروندان تهران این هزینه این حملات رو پس خواهند داد. باید ببینیم که امروز چه اتفاقی خواهد افتاد. همونطور که به شما گفتم در تهران و در سایر نقاط ایران ارتش اسرائیل گفته که از مراکز نظامی فاصله بگیرید. شاهزاده رضا پهلوی هم دیروز گفتگوی مفصلی داشته با رسانه‌های غربی از جمله با BBC و فاکس نیوز. شاهزاده رضا پهلوی در گفتگویی که با لورا کونزبرگ در BBC داشته از جمله درباره حملات اخیر اسرائیل و فرصتی که به نظر بسیاری پیش آمده برای مردم ایران که علیه حکومت اسلامی انقلاب کنند و اعتراض بکنند پیش آمده چنین گفته. What do you think then will happen next to the regime? You say people have been in the streets calling for them to be overturned. What will happen next? Well, as I said, I think as a result of the regime being decapitated and weakened more than ever, it's an opportunity for the Iranian people to finally liberate themselves, provided, of course, that this time the world doesn't sit idle and demonstrate vividly that beyond just imposing sanctions or what have you, they're prepared to take the next step of giving the Iranian people a sense of support for their fight for democracy and freedom. This has always been the expectation of the Iranian people, and I think the world now has an opportunity to see that through. بله، شاهزاده رضا پهلوی بود. بینندگان و شنوندگان پادکست صبح بخیر من تو بسیار سپاسگزارم که نظاره‌گر این برنامه و شنونده‌اش بودید که هر روز صبح از ساعت 6:30 بامداد به وقت لندن، 9 صبح به وقت تهران از طریق یوتیوب به صورت زنده پخش می شود و از ساعت 11 صبح به وقت تهران از طریق فرستنده‌های ماهواره ما به سوی ایران بازپخش می شود. پخش زنده برنامه‌های ما از ساعت 12:30 به وقت تهران، 10 صبح به وقت لندن با آخرین خبرهای مرتبط با آنچه که در ایران می‌گذرد آغاز خواهد شد. علی حمیدانی هستم. تا بعد.